سلام، محمد برادران اینجاست. امیدوارم حال همتون خوب باشه. راستش اصلا دوست نداشتم در رابطه با ایلان ماسک صحبت بکنم. برای این کارم هم 2 تا دلیل داشتم. دلیل اولم این بود که خب کاری که من ممکنه به سختی تو طول یه هفته انجامش بدم رو ایلان ماسک تو فاصله بین بیدار شدن تا صبحونه‌اش انجام میده. دلیل دوم هم اینه که نگاه‌های مثبت و منفی نسبت به ایلان ماسک وجود داره. یه عده هستن که میگن خب ایلان ماسک داره یه سری کارهایی میکنه که آرزوی هر آدمیه و خب ایول دمش گرم. یه عده دیگه در برابرش هستن که میگن اگه ایلان ماسک داره اون کارا رو میکنه پس من دارم تو زندگیم چی کار میکنم. شاید برای شما هم سوال باشه که این ایلان ماسکی که من میخوام درباره‌اش صحبت کنم اصلا کی هست؟ اگه بخوام خیلی خلاصه بگم، ایلان ماسک بنیانگذار، مدیرعامل، مدیر تیم فنی و طراح ارشد اسپیس ایکسه. مدیرعامل و معمار محصولات تسلا، هم بنیانگذار نورالینک، بنیانگذار بورینگ کامپانی، هم بنیانگذار و رئیس هیئت مدیره اوپن ای آی. تازه کنار همه اینها 7 تا هم بچه داره، 4 بار ازدواج کرده و 3 بارش با شکست روبرو شده. و همین الان که من دارم با شما صحبت میکنم ثروتمندترین انسان روی زمینه. و از همه مهمتر اینکه کلی بیت کوین داره و در رابطه با رمزارزها کلی حرف زده و تاثیرگذاری مهم داشته. و خودش گفته که مهمترین هدفش هم توی زندگی اینه که توی مریخ بمیره. حالا شما به من بگید با یه همچین آدمی باید چی کار کرد؟ وقتی من یه همچین آدمی توی زندگی میبینم چی باید با خودم بگم؟ اصلا چه واکنشی باید نسبت به این آدم داشته باشم؟ من که خودم وقتی زندگی نامش رو خوندم 4 تا چیز خیلی مهم یاد گرفتم که دوست دارم توی این ویدیو این 4 تا چیز رو با شما به اشتراک بذارم. اولین چیزی که من از زندگی نامه ایلان ماسک فهمیدم این بود که اولویت اول باید حل مسئله باشه و نه پول در آوردن. خب خیلی از ماها توی زندگیمون توی کاری که میخوایم داشته باشیم و یا شرکتی که میزنیم دوست داریم بیشتر و بیشتر پول در بیاریم بدون اینکه بخوایم مسئله رو حل بکنیم. در حالی که من وقتی به زندگی آدمای موفق اطرافم نگاه میکنم میبینم هر کدومشون یه مسئله رو حل کردن که در قبال حل اون مسئله پولی رو دارن در میارن و درآمد به سمتشون روونه شده. خود ایلان ماسک تعریف میکنه، میگه وقتی که دانشجو بودم یه روزی با خودم گوشه دانشگاه خلوت کردم و با خودم گفتم که من توی زندگی میخوام 3 تا مسئله رو حلش بکنم. مسئله اول نقل و انتقال پول و بانکداری بوده. مسئله دوم حمل و نقل فضایی و جابجا کردن انسان‌ها و تبدیل انسان به یک موجود بین سیاره‌ای بوده. و مسئله سومش هم انرژی‌های پاک و اتومبیل‌های برقی و باتری‌های بهتر بوده. که خب اون برای حل این مسئله ها بعد از دانشگاه اول به زمینه مالی حمله میکنه و شرکت پیپل رو راه میندازه و شرکت پیپل هم خب موفق میشه، بزرگ میشه، کما اینکه الان هممون این شرکت رو میشناسیم، البته اگه مراودات مالی جهانی داشته باشیم. پیپل موفق شد و ایلان ماسک اون شرکت رو و سهم خودش رو 180 میلیون دلار فروخت. بعد از اینکه این کار رو کرد اومد 100 میلیون دلار از پولش رو روی اسپیس ایکس که روی حمل و نقل بین سیاره‌ای داره کار میکنه سرمایه گذاری کرد و از 80 میلیون باقی مونده 70 میلیون دلار رو روی تسلا که روی خودروهای برقی داره کار میکنه سرمایه گذاری کرد و 10 میلیون دلار مابقی رو روی سولار سیتی که روی توسعه باتری های بهتر داره کار میکنه سرمایه گذاری کرد. اون خودش تو زندگی نامش تعریف میکنه، میگه با وجود این که من حدوداً 200 میلیون دلار دارایی داشتم ولی چون همش رو سرمایه گذاری کرده بودم تا آخرینش رو مجبور بودم شبا روی کاناپه خونه دوستان بخوابم که خب خیلی باحاله. درس دومی که من از زندگی ایلان ماسک گرفتم اینه که میگه تا جای ممکنه در رابطه با چیزهایی که برات مهمن بیرحمانه تصمیم بگیر.
راستش زندگی ایلان ماسک پر از کلی دیوونه بازیه. تصمیماتی که برای هر کدوم از ماها به نوعی ساختار شکنی محسوب میشن. یکیشون که من خودم خیلی دوست داشتم توی زندگی نامش داستان دستیارش بود. اون یه دستیاری داشته که همه جا کنارش بوده به مدت 5 سال. بین شرکت هایی که ایلان ماسک هر روز میرفته اون هم همراهش بوده، تو همه جلسات شرکت میکرده و خب همون مقدار زمانی که ایلان ماسک میذاشته رو هم میذاشته. یه روزی این دستیارش میاد به ایلان ماسک میگه که من دارم خیلی خوب کار میکنم، به همین خاطر اگه ممکنه میخوام ازتون که دستمزدم رو افزایش بدین. ایلان ماسک با خودش فکر میکنه وایسین، اگه یه مدیر ایرانی بود یا اصلا یه مدیر معمولی، چرا بگیم ایرانی، یه مدیر معمولی بود چطوری در رابطه با این موضوع تصمیم میگرفت؟ دو حالت داشت، یا میگفت نه یا میگفت آره چرا که نه، تو 5 سال اینجا زحمت کشیدی، خب باید دستمزد بیشتری داشته باشی. ولی ایلان ماسک گفتش که اوکیه، فقط به من اجازه بده یه هفته نیا سر کار، من به جات کاراتو انجام میدم، بعد از یه هفته بیا با هم دیگه صحبت کنیم ببینیم چقدر من باید به تو پرداخت بکنم. خب طبق اون چیزی که میشه پیش بینی کرد یه هفته ایلان ماسک کارهای دستیارش رو انجام داد و آخر اون یه هفته به دستیارش گفتش که به نظر من تو کار مناسبی انجام نمیدی، کارت بهینه نیست و به نظرم خروجی که داری اصلا خروجی کافی نیست. به همین خاطر من نه تنها حقوقت رو افزایش نمیدم بلکه باهات خداحافظی میکنم. به همین راحتی. ایلان ماسک زندگیش پر از این دیوونه بازی‌ها. مثلا یکی از چیزای باحالش اینه که شدیداً معتقده که اصلاً شرکتاش نباید تو زمینه بازاریابی خرج بکنن. اون معتقده که محصول بهتر خودش برای خودش بازاریابیشو انجام میده و اصلا تا زمانی که توییتر هست و با یه توییت میتونه کلی ارزش سهام شرکتاشو بالا پایین بکنه، چرا باید کلی هزینه روابط عمومی و تبلیغات و اینها رو بده؟ یه چیز جالب دیگه در رابطه با ایلان ماسک که همیشه توی مصاحبه‌هاش ازش میپرسن اینه که آقای ایلان ماسک شما چجوری وقت میکنید که 5 تا شرکت بزرگ اونم تو این سطح با این ترنوور مالی رو مدیریت بکنید؟ اون چیزی که ما از بیرون میبینیم اینه که ایلان ماسک خیلی داره وقت میذاره، یعنی 6 روز هفته، حتی 7 روز هفته، روزی 16 ساعت تقریبا کار میکنه، تو که خودش تعریف میکنه. ولی اون چیزی که من توی کاراش دیدم و برام جالب بود ازش یاد گرفتم، درس سومی بود که ازش گرفتم، این بود که جابجایی بین کارها رو به حداقل رسونده. یعنی ما باید جابجایی بین کارها رو حداقلش بکنیم. اون وقتی یه روزی رو اختصاص میده به یه شرکتش، دیگه به شرکت‌های دیگه‌اش توجهی نمی‌کنه. حتی کارمنداش هم اینو میدونن. اگه روز یک شنبه توی تسلا باشه، دیگه بچهای تیمش از اسپیس ایکس باش تماس نمیگیرن که آقای ایلان ماسک فلان کار فوری برامون پیش اومده. خب این پشتوانه علمی هم داره. خیلی از مقالات علمی هست که اومدن مثلا یه آزمایشی کردن، گفتن که یه نفر توی یک روز فقط 8 ساعت یه کار رو انجام بده و توی یه روز دیگه هر 1 ساعت یه کار رو بهش دادن و 8 ساعت 8 تا کار متفاوت رو انجام داده. جالبه که نتیجه همه این تحقیق‌ها این بوده که اون فردی که 8 تا کار رو 1 ساعت توی یک روز انجام داده خیلی ذهنش خسته تر از اون آدمی بوده که 8 ساعت فقط یه کاری رو انجام داده. من خودم هم خیلی تو فضای کاری این تجربه رو داشتم. حتی با وجود انجام کارهای خیلی ریز و ساده بعضن، چون خیلی جابجایی داشتم بین کارها، انرژی ذهنم تحلیل رفته و به نظرم این خیلی تصمیم گیری درستیه که ما بیایم تمرکزمون رو بذاریم روی کار و جابجایی رو حداقلش بکنیم. درس دیگه‌ای که من از ایلان ماسک گرفتم این بود که بزرگتر از اون چیزی که بقیه میتونن تصور بکنن فکر کن. خب ایلان ماسک سال 2004 کسب و کارهایی رو راه انداخت که ما شاید اثرش رو سال 2030 تازه ببینیم و بشن جزء اصلی و تاثیرگذار زندگی ما. اون اومد تسلا رو راه انداخت برای درست کردن و بهینه کردن باتری ها، برای اینکه آدما بتونن از انرژی برق بهینه‌تر و بهتر استفاده بکنن. البته اینو بگم که نمیشه فقط روی باتری سرمایه گذاری کرد و بشه شرکتی که داره بشه یه تولید کننده بزرگ باتری. شاید بهترین راهی که میشد انتخاب کرد که اون هم انتخاب کرده تولید ماشین های لوکسی بود که باتری اون
جزء اصلیشون محسوب میشه و با این کار میتونه با فروختن ماشینای لوکس پول توسعه باتری ها رو هم در بیاره. با همین نگاه اگه نگاه بکنیم، این شعارش که خیلی هم سر و صدا کرده که میگه سفر به مریخ، سفر به مریخ، سفر به مریخ، این هم در واقع سفر به مریخش اصل ماجرا نیست. اون چیزی که اصل ماجراست نقل و انتقال، توسعه در واقع تکنولوژی نقل و انتقال بین سیاره و مستقر شدن توی سیاره است. خب فرض بکنید ما بتونیم از منابع نامحدود سیاره های دیگه استفاده بکنیم، چه تغییرات بزرگی توی صنعت ها، توی دارایی هامون ایجاد میشه. فرض بکنید که معادن طلای چند برابر بزرگتر از زمین رو ما بتونیم توی سیارات دیگه کشف کنیم. آیا اون وقت باز هم طلا ارزشمند خواهد بود؟ اینو هم توی پرانتز بگم، من خیلی ها رو دیدم که ایلان ماسک رو تمسخر میکنن. مثلا اگه اشتباه نکنم آقای وارن بافت بود میگفتش که چه کاریه وقتی ما کلی گرسنه روی کره زمین داریم بخوایم سرمایه گذاری کنیم که آدما رو ببریم مریخ. خب با یه نگاهی درسته، ولی اگه یه نگاه بزرگتر و بلند مدت‌تری شما داشته باشی میبینی که اگر ما انسان‌ها بتونیم بریم به سیارات دیگه چه اتفاقات بزرگی میفته و اصلا موجودیت انسان یه چیز کاملا متفاوتی میشه. البته اینو بگم که کلا از این طور حرفا دوروبر خیلی از آدمای موفق هست. مثلا یکیش بیل گیتس همین چند وقت پیش بود که کلی زحمت کشید، کلی سرمایه گذاری کرد و یه واکسنی ساخت و کلا یه بیماری رو توی آفریقا از بین برد. ولی خب خیلی ها نسبت بهش نگاه منفی دارن. این نگاه ها خیلی وقتا خنده‌دار هم میشه. مثلا حتما شنیدین که میگن بیل گیتس میخواد با واکسناش میخواد توی بدن هر کدوم از ما یه چیپی رو کار بذاره که مثلا بدون ماها کجا میریم و چی کار داریم میکنیم. خیلی خنده داره و به نظر من که خیلی مسخره‌ان. ولی خب این نوع نگاهایی که وجود داره و طبیعی هم هست. آدمایی که این حرفا رو میزنن اصلا آدمای بدی نیستن. ما آدما به صورت ناخودآگاه سعی میکنیم کسایی که یه مقدار با ما متفاوتن رو جلوشون رو بگیریم، چون انگار پیشینیان ما چند هزار سال پیش، مثلا 6000 سال پیش، وقتی میدن یکی از افراد قبیلهشون متفاوته سعی میکردن اونو بیارن شبیه خودشون بکنن، چون تفاوت مساوی بود با خطر. و همین خاطر ما هم داریم سعی میکنیم ایلان ماسک، بیل گیتس، آدمای موفق این شکلی رو شبیه خودمون بکنیم. خلاصه این تمامی درسایی بود که من از این زندگی نامه ایلان ماسک گرفتم. حتما شما هم آدمای تاثیرگذاری رو توی زندگیتون دیدین و میشناسین. همین الان ممنون میشم و خوشحال هم میشم که اونها رو، تجربیاتتون، دونسته‌هاتون، درساتون رو توی کامنت ها با من و با بقیه به اشتراک بذارین. فکر میکنم که کلی چیز برای یاد گرفتن برامون داشته باشه. خیلی ممنون از اینکه این ویدیو رو تماشا کردید. من محمد برادران هستم. مراقب خودتون باشین.